با تقدیم سلام، خسته نباشید. خوش آمدید به برنامه آشپزی ما. و یک اپی هسته که همیش گفتیم که ما براتون غذای خوب آماده میسازیم. بس چی بودیم؟ خراب آماده میسازیم. همیش براتون غذای خوب آماده میسازیم. کوشش میکنیم که غذاهای چهار دور دنیا که هر کس به شکل‌های مختلفی که آماده میسازن براتون آماده میکنیم. و امروز هم نوبت گوشت کوفته است. همتون گوشت کوفته را فقط مخلوط میکنی، آماده میسازی و بعد از او کلولش کرده به شکل توپکو یا خرطره خرطره کمار ما را آماده ساخته داخل قورمه اضافه میکنیم. بسیار کسی هست که داخل داش آماده میسازن و پختش میکنیم، ولی امروز به شکل پاشون، به شکل یک لعاب بسیار مزادار و لذیذ برتان آماده میسیم. کسی که امتحان نکردن یک بار امتحان کنی او را همراه با نان خشک بسیار گرم داغ باشه و یا همراه با برنج. میریم موادش را میبینیم و برمیگردیم. قرمه کوفته، گوشت کوفته، کچالو، پیاز، مرچ دلمه، سیر، آرد ترمیده، زردر و مسکن. خب عزیزان، من گفتم که کوفته که آماده می‌سازیم به شکل لعابدار آماده میشه و در قسمت بالایش همراه با کچلو مکمل بسته میکنیم، بعد دوباره هم را با مسکه کمی که روش چرب میکنیم و داخل داش میبریم تا وقتی کچلوهای نازک نازکی که برش کردیم اونا پخته شوند. یک غذای بسیار خوبی است که طعم خوبی داره و نام خودش هم لانچر هات پات که یک کمی که تند آماده میشه. اگر میخواید تند آمادش کنید میتونید که از مرچ سرخ، پودر مرچ سرخ استفاده کنید. اگر میخواید که تند نباشه هیچ فرق نمیکنه، مرچ بسیار کم آماده بسازی براش اضافه کنید. خب پیش از آماده ساختن هر غذا ما باید دستکش دست خود کنیم، به خاطر از اینکه هم کار ما را آسان میسازن که هر وقت از هر سبزی یا از هر گوشت از هر موادی که استفاده کنیم فقط دستکش رو سکو دیگه شبیگی خلاص. و اگر دستکش نباشه میگه که غیر اقتصادی برای ما تمام میشه، میتونه که دستایتان رو پیش از پیش همراه با صابون شستشو کنید و بعد از او برای خود غذا را آماده بسازید. و وقتی که شما گوشت آماده میسازی، اگر در خانه یک دانه تخته برش میباشه، اگر گوشت برش کرده کارده همراه با تخته پاک صفا شستشو کنید، پس خوب پاکش بسازی، بعدش سبزیات آماده بسازی و دستایتان رو شستشو کنید. اگر تخته دو دانه باشه دو دانه تخته تقسیم کنید، یکی از گوشت یکی شام از سبزی، رقم بسیار خوب میشه. خب پیش از همه ضرورت به چی داریم؟ به یک دانه دیگ ضرورت داریم، یا دانه کرایی ضرورت داریم. ایران میارم این قسمت میگذاریم و یک کمی مسکه. خب یک کمی که از این قسمت شو میگیریم، همه قدر مسکه برش اضافه میکنیم به خاطر از اینکه مسکه هم را با روغن زیتون وقتی مخلوط شود ذائقه را بر خود نداشته باشه، خوب در آماده میشه. یک کمی که روغن زیتون هم اضافه میکنیم. اگر روغن و مسکه یا روغن زیتون در خانه نمی باشه هیچ فرق نداره، شما میتونید با روغن نباتی آمادش کنید. با خاطر از اینکه مسکه اضافه کردیم و روغن زیتون اضافه کردیم، این به خاطر تست غذا اضافه کردیم و نمیخوایم که او قدر مصرفی که کردیم، قدر موادی که داخل دیگه اضافه کردیم، یعنی روغن زیتون همراه با مسکره مزی خود از دست بده، پس نباید که گوشت روغن باید زیاد سرخ کنیم. فقط همه تو پیش از اینکه مسکه آب شه ما گوشت اضافه میکنیم و حالا همراه با ملقه خوب مخلوطش میکنیم تا وقتی که به شکل پاشان آمده شود. اگر کم کم کلوله کلوله میباشه فرق نداره. و ها یک چیزی که گوشت وقتی شما کوفته میکنی، وقتی گوشت کوفته میکنی داخلش پیاز، سیر، نمک هیچ چیز اضافه نکنی، فقط گوشت خالی باشه. و اگر گوشت و گوسفند میخوای آماده بسازیم همین شکلی که سابق ها یک وقتی بود کسایی که کوفته گنجشکی آماده میساختن به شکل کوبیده که همراه باش کرد بالای تخته گوشت میکنن، پور خمام آمادش کنی، پور خمام تمدار و خوبتر آماده میشه. و از گوشت مرغ هم میتونی برای خود آماده بسازی، از گوشت سرخ یعنی گوشت گاو هم میشه که آماده کنیم برای خود. مواد را همیشه یعنی میره هم مخلوط میکنیم و پیاز ها وقت آخر اضافه میکنیم.
ولی باید که اول گوشت همی رقم خوب آماده بسازیم. وقتی که آب ازی کاملا خشک شد، یعنی هیچ داخل دیگه آب نبود و سر روغن آمد، بعد از اینکه سر روغن آمد داخلش آرده تر میداره. پیش از هر مساله ما آرده تر میداره اول بالاش اضافه میکنیم. چهار طرف گوشت آرده تر میداره برای خود میگیره. پیاز اضافه میکنیم، همراه با پیاز بهتر مخلوط میشه. حرارت زیاد داخل دیگ میباشه، خود خوبتر نرم میسازه. بعد از او حرارتش کم میکنیم و سبزیجات دیگر بالاش اضافه میکنیم. آب داخلش اضافه کنیم و مخلوطش کنیم. این چهار طرف سبزی و گوشت و همش مسکر برای خود جذب کرده، روغنی شده و وقتی روغنی شد ما داخل از این آرد اضافه کردیم. چهار طرف همه مواد برای خود آرد گرفت. وقتی آب اضافه میکنیم و شکلی یک لواب آماده میشه. وقتی رو اضافه میکنیم لوابش خلیستر و خوبتر آماده میشه. پس غذای مورد علاقه ما آماده میشه. تا وقتی که دیگه موادش آماده میسازیم و این گوشت هم آماده میشه، میریم یک وقت کوتاه و برمیگردیم. با شما هستم دوستان عزیز و بخش دوم برنامه شما رو باز هم در بخش دوم خوش آمدید میگم و خدا کنه که در این قسمت برنامه با ما بوده باشه و از این باز شما باشه تا بفهمید که ما این غذا رو به چه شکل آماده میسیم، تا شما هم از این مواد خریداری کرده و یک غذای بسیار خوب و مزه‌دار برای خود آماده کنید. گوشت قسمی که میبینی دولت جوش است و خاطر زی که میخوایم که پیش از اضافه کردن هر سبزی گوشت ذائقه سیره یا هم خوشبوی سیره برای خود بگیره. پس سیره میده میکنیم، خط یک فشار با هم به بکار میگذاریم بالاش و همین رقم یک کمک همین رقم میدهش میکنیم. سیر بیام سیر که از سیر تازه همیش استفاده کنیم و میشم که از سیر خشک هر کدومش که دلتان شد، هر کدومش که دلتان که دخانه تر داشتیم، اگر هر دوش باشه میشه کمک ازی کمک ازی رو مضافه کنیم. خب آبش کم شد و همین رقم باز هم کمکی رنگ روشنه برای خود گرفت به خاطر که روغنی شد و باز هم کمی دیگه هم میگذارمش تا کمکی دیگه هم آبش کم شد و تا وقت پیاز اضافه میکنیم. خب یک دانه پیاز کلان است، یک دانه پیاز خرد اضافه میکنیم و ایرام همین رقم اول برش میکنیم. و همین رقم نخوتی آمادش میکنیم، خیلی زیاد میده میده نباشد. اگر نخوتی آمادش کنیم این رقم بهتر و خوبتر آماده میشه. آرده به چهار طرف خود میگیره، فکرتون باشه که آردش زیاد اضافه نکنه. باز یک لواب بسیار غلیظ مجبور میشه که آب زیادتر اضافه کنه داخلش. باز به می اندازه غذای که آماده میسازیم یا گوشت که آماده میسازیم، اما 1.5 قاشق غذاخوری آرد برش کافی است. و ایرام همین رقم سرخ میکنیم. وقتی که ما آرد اضافه میکنیم یک خوشبوی بلند میشه داخل دیگ، چرا که وقتی سرخ میشه همراه با گوشت گوشت خوشبو خوشتم و یک چسب در گوشت برای خود میگیره که خصای اصلی ره همی آماده میسازم و همی رقم هم باید که آماده شده. خب حرارت کم میکنم، حالا میگذارم شمی رقم با می حرارت کم به یک چند دقیقه باشه. وقتی باید خوب مخلوطش کرده برم تا وقتی که من سبزی ها را آماده بسازم و مخلوطش نکنیم باز قسمت پایینش زودتر به خود میچسبانه. خب این خواه آماده میشه، نوبت زردک میرسه و این زردک ها همین رقم از وسط برش میکنیم. بعدش یک زردک به چهار سطح تقسیم میکنیم و یه اندازه که خورده رکم ها میخوایم که آماده بسازیم برای خود برش میکنیم و ایرام اگر امکان داشت به شکل نخوتی برای خود بسازش. همه اندازه اندازه بسیار خوبی است و همراه با همه غذا به شکل خوبی آماده میشه و یک دانه زردک هم برش کافی است. ما میخوایم یک کمک دلمه اضافه کنم. دلمه هم لوبش خوبتر میسازه و همچنان به شکل بسیار خوبی با رنگ بسیار خوبی آماده میشه، خصوصا در هر لقمه که شما استفاده میکنی یا در هر قاشقی که میگیری خوبتر آماده میشه و
ذائقه غذا رو خوبتر می‌سازه، شکل غذا رو خوبتر می‌سازه و با یک تزیین بسیار خوب آماده میشه. اینو می‌فهمه که رنگا زیاد رول زیادی در آشپزی داره، خصوصا در آماده ساختن غذاها در تزیین اتاق غذاخوری که ما از کدام رنگا استفاده کنیم، از کدام ظرف استفاده کنیم و از کدام وسایل به چه شکل استفاده کنیم بسیار رول دارن. خب یام شد، دلمه زرد مانده، این رو اضافه میکنیم یک توتگه که خورد به خاطر رنگش. خب یام شد، دلمه زرد، این رو اضافه میکنیم. یام دلمه زرد، زردک همراه با هم موادش و تا حال هیچ مسئله اضافه نکردیم. یکی من میخوام که اما طعم زیر تخریبتون همراه با روب هدیه و دومشام همراه با کیوب کنور. کیوب کنور میفهمه که طعم غذا را 100% براتون تغییر میده، خصوصا از کیوب کنور اگر شما بخواید خورما آماده بسازی و در بعضی غذاهای دیگه استفاده کنی. برنج که آماده میسازی، یک برنج بادنجان رو با کیوب کنور آماده بسازی، ببینی که چقدر تغییر او غذا براتون آمده. پس کوشش کنید که غذا خوب با مواد غذایی بسیار خوب استفاده کنید. خب کیوب کنور اضافه کردیم، نوبت مصالحش است و نمک اضافه نمیکنم. به خاطر دو تا کیوب انداختیم، یک کمک اورگان اضافه میکنیم. به به، یک مصاله که کجاست؟ مرا بسیار خوشم میاد. یعنی هر باری که در هر غذایی که اضافه میکنم، اگر هم تو سیرم باشم، مرا خوشم میاد کسی غذا استفاده کنم. خاص خاطر خوشبویی زی، خاص به خاطر فوایدش که فوایدش بسیار زیاد است. و در هیچ برنامه من قدر تعریف زیاد از این چیز نکردیم که از این براتون تعریف میکنم که یعنی فایدش بسیار زیاد است. چی است؟ رئیس میگه اینه بیبیشون با ببینه که از این چوبک های است که هینه میرقم وقت سونش میبینه، میگه که این چطور مزی غذا رو زیاد کنه و یا این چطور طعم غذا رو تبدیل میکنه. ولی باور کنه بسیار فایده میرسنه برای غذا هم و برای شما هم، برای رشته حسابی بسیار فایده میرسانه. کسی که تکلیف حساب دارن، کسی که یاد فراموشی دارن، برایشون خوب است. خب میریم یک وقفه میگیریم و برمیگردیم. خب عزیزا با شما هستیم و بخش سیم برنامه است و آب که اضافه کرده بودیم در یک چند دقیقه آب خود را کم کرده و به شکل یک لوبیا بسیار خوبی آماده شده و یک قاشق رو به هم اضافه کردیم. رو بعد که تهم دندیش است و یک لوبیا خوبی برای شما آماده می‌سازه. خب حالا نوبت به کچولو میرسه. خب یک بار قورمه را مخلوط میکنیم و باید داشته باشه که هیچ وقت فراموش نکنی وقتی غذا را آماده ساخته، پیش از اینکه آشپزی رو شروع میکنی غذا را آماده می‌سازی برای خود، داش روشن کنی تا داخل داش خوب گرم باشه و بتونی زودتر کچولو رو داخل داش آماده بسازی. خب این خوب باشه این قسمت و شروع میکنیم به آماده ساختن کچولو. کچولو رو ما قدر دبل دبل برش نمیکنیم، میخوایم که نازک نازک برش شود، هم زود پخته میشه، هم مزی خوبی می داشته باشه و تزیین خوبی هم می داشته باشه. خب یک دانه کچولو و ایرم اولی قسمتش برش میکنیم تا همش به یک اندازه شود و ایرم همین رقم نازک نازک، از این که زیاد نازک هم نباشه و زیاد دبل هم نباشه. زیادتر کسا هستن که از طریق 654 تماس گرفتن و گفتن برای ما این غذا و غذا. خب نوبت این غذا بود که امروز آمده ساختیم و فردا شد یا پس فردا شد گفتن یک آش عربی برای ما بساز که پاست عربی تا میگن. یک آشی است که بسیار قوی است. خب کچولو را همین رقم آماده می سازیم برای خود و بعدش خب فکر کنم همین اندازه کچولو بس شد و از این رقم یک ظرف می گیریم که در مقابل حرارت میده نمی شود و داخل داشت هم آماده می تنیم و تزیمی ظرف باشه. آماده داخلی کاسه اضافه کنیم. یک کوفته بسیار خوب، خوشبوی بسیار خوبی داره.
همه قدر خوشبوی زیادتر است، همه قدر تماشان خوب است. دم اصلی ازی که مزدار می سازه خودت داخل داش است. تا وقتی که کچولو آماده میشه، تا وقتی کچولو پخته میشه، خوب دم میگره، خوب جوش میخوره و ازی هم که خود سختتر می سازه و خوب تر آماده میشه. ولی وقتی از داخل داش بیرون میکنیم، حداقل برای 6 تا 7 دقیقه میگذاریم تا کمک سرد میشه و بعدش ما میتونیم استفاده کنیم. همین اندازه آماده شد، بازم خاموش میکنیم و دیگه بغلی بشقاب کمکی از این خورمه ریخته بود، باید گیران پا کنیم. وقتی داخل داشت میگذاریم بغلش میسوزه و همون قسمت از این همون تو سختم میمانه. پا کدن شیزره جنجال زیادی داره، تا رو موسیمک بزنیم تا به شکل خوبی پاک شد. خب حالا میکه چلواره همین رقم بالای گوشت میگذاریم، یکی بالای دیگر باشه و همین رقم آماده میسازیم. خب این قسمت شما آماده شد و همان قسمت داخل ایرام همه را با کچولو بسته می کنیم. خب ای آماده شد. اگر شما در خانه از اسپری زیتون داره، می تانید قسمت روش هم را با اسپری زیتون کاملا چرب کنی داخل داشت بانی. اگر نمی باشه می تانید هم را با روغن کمی که قسمت روش چرب کنی و یا هم را با مسکه، فقط یک دو سه تا مسکه در قسمت بلاش بگذاری و بانش داخل داشت با این مسکه آب شده و در چهار طرف از زیر رفته کچولو رو خوب تر سرخ می سازه. خب یک چند تا که زیره اگر مسکه آب شده باشه قسمت روشی چرب کنیم بهتر میشه، ولی فرق نداره، ما میتونیم همین رقم برای خود آماده بسازیم. خب باید این مسکه هم در قسمت های بگذاریم که میفهمیم که وقتی آب میشه و همه قسمت های کچولو میره و یابشت آمده. به می خاطر ما گفتم که روغن بسیار کم داخل غذا اضافه میکنیم تا خوبتر آماده شود. یک روغن اگر زیادتر اضافه میکنیم داخلش غذا را آماده میسازیم، بعدش این مسکه باسه غذا بسیار چرب آماده میشد. پس همین اندازه کافی است برش. و حالا هم داخل داش و منتظرش میبشین تا پخته شود. و یک چیز دیگه، وقتی رو شما داخل داش گذاشته و تا وقت آماده شدنش حداقل 10 الی 15 دقیقه وقت در بر میگیره تا آماده شود، کچولو رنگ خود تخییر بده و نرم و ذائقه دار خود بسازه. شما میتونید در جریان این وقت برنج بسمتی گرفته باکس اف واش رو میکنی و میگذاری یک قسمت داخل دیگه، کمک پیاز مندازی همراه با مسکه و یا روغن زیتون نباتی هر کدامش که بود، پیاز کمک نرم میسازی، اما برنج داخلش اضافه کنی، کمک مخلوطش کنی تا برنج کمک چهار طرفش روغنی شه، یعنی روغنه بر خود بگیره. بعدش آب به اندازه که ضرورت داره آبش اضافه کنی تا وقتی که غذا آماده میشه برنج هم برتان آماده است، یعنی یک غذا بسیار خوب و سلات هم فراموش نکنی. تا وقتی گوشت آماده میشه پس منتظرش میباشیم. خب از گفتم غذایی که ما میخوایم آماده بسازیم اقلا برای 10-15 دقیقه داخل داشت بانیم تا آماده شود. غذا آماده است، میبینه که رنگ بسیار مقبولی رو برای خود گرفته و طعم بسیار خوبی رو گرفته. همین رقم فقط قاشق ملاقه رو بگیریم و از بغلش برداشته و در بخلو پشقاب خود انداخته یکمه که برینجا هم گفتم آماده ساخته نوش جان میکنیم. خدا کنه که این غذایی که آماده ساختیم خوشتان آماده باشه، شما هم همه غذای خوب برای خود آماده بسازید. تا برنامه بعد که باز هم در خدمت شما قرار میگیریم با کاملا غذای جدید مزه‌دار و لذیذ، هر یک شما را به خداوند پاک بیناز بارم شاد و موفق خوش و خوشحال بشه. خداحافظ شما. قرمه کوفته، گوشت کوفته، کچولو، پیاز، مرچ دلمه، سیر، آرد ترمیده، زردر و مسکه.